دقیقا برام تعریف کنید که کی چه اتفاقی افتاد؟ آقای باقرزاده، من چند تا تجربه دارم. یکیشون که از همه مثلا برام بیشتر تکرار میشه، مثلا توی این روزای مثلا همین روزها هم هی برام تکرار میشه، همیشگیه. البته نه هر روز، مثلا یه روز تکرار میشه یه روز تکرار نمیشه، اینطوری هر روز برام تکرار میشه. اونو براتون میگم. اول من این تجربهم رو فقط نیز نماز صبح میخوام از خواب بیدار بشم برای نماز خواندن. فقط رو جان نمازیم وقتی نگام به سجده هست، نماز میخوام نگام به سجده هست، نورهای خیلی ریزه مثل ذره هایی که فقط جلوی آفتاب میتونی اونو ببینی. این نورهای ریز مشکی نورانی و زرد نورانی خیلی ریزن. اونم به خاطر اینکه نورانی من میتونم ببینمشون. وقتی که نگاه هم به طرف سجده است، این نورها روی جانمازیم این طرف و اون طرف هم حرکت میکنن، تکان میخورن. ولی اگه بخوام مثلا نگام روشون زوم کنم نمیمونن. فقط چون دید آدم گسترده است، این طرف و اون طرفشو میبینه. وقتی نگاه هم به طرف سجده است، این نورها این طرف و اون طرف جانمازیم نورهای مشکی نورانی و نورهای زرد نورانی خیلی ریز مثل ذره رو جانمازیم حرکت میکنن، تکان میکنن. این نورها وقتی که بخوام نگامو زوم کنم دیگه نمیمونن. این اکثر وقتها فقط تو نماز صبحم دیدمشون، بقیه نمازهای دیگم ندیدمشون، فقط تو نماز صبح. من همیشه هم نمازامو سر وقت، یعنی همراه اذان یا دست نماز میگیرم یا همراه اذان رو جا نمازیم آمدم برای نماز خواندن. همیشه فقط نماز صبح اینا رو دیدم. خب درسته، بریم سراغ تجربه اصلیتون که به چه صورت بوده. تجربه اصلیمو فعلا نگم آی باقرزاده. یه تجربه دیگم 2-3 روز پیش برام اتفاق افتاد. اونم بازم نماز صبح بود. چون من همیشه همراه اذان بلند میشم برای نماز خواندن، گوشی خودم رو اون دقیقه اون ساعتی که اذان میگن مثلا تنظیم کردم. 2-3 روز گذشته دقیق اون ساعتی که من گوشیمو تنظیم کرده بودم، 1 دقیقه مانده به اذان، من یه موجودی رو حس کردم که این موجود از روی بدن من رد شد. چون من فقط یه بچه دارم. اون پسرم کنار، به خاطر اینکه زیاد به هم وابسته است پیش خودم میخوابه. بعد شوهرم پایین اتاق خوابیده بود، من و بچه‌م بالا اتاق، مثلا ما رو زمین میخوابیم، کنار خودم خوابیده بود. بعد من 1 دقیقه مانده بود به اذان صبح، یه موجودی رو حس کردم که از رو بدنم رد شد. اینم فوراً ترسیدم. یعنی نه اینکه آدم خودش بترسه، آدم روحش خبردار میشه. فوراً ترسیدم، فهمیدم انسان نیست، فهمیدم یه موجود دیگه، انسان نیست. بعد همون لحظه هم دهنم قفل شد هم چشمم قفل شد. اصلا نتونستم چشم باز کنم، نتونستم دهنم باز کنم. ولی در همون لحظه با گوش جسمم، یعنی حاضرم اینو 1000 بارم بگم، با گوش جسمم صدای خودم رو از تو قفسه سینم شنیدم. روحم ترسیده بود، صدای خودم رو از تو قفسه سینم شنیدم. روحم به موجودی که از روی من رد شد گفت تو کی هستی؟ با گوش جسمم اینو قشنگ 1000 بارم حاضرم بگم، اینو قشنگ شنیدم. تو قفسه سینم صدام در اومد، گفت تو کی هستی؟ به موجود پشت سرم. بعد موجود پشت سرم اصلا جواب نداد. وقتی هم که از روی من رد شد، یه نور به اندازه کف یه بشقاب جلوی صورتم ظاهر شد. نور سفید نورانی. میگم سفید نورانی، مثلا شباهتش رو بهتون میگم. نورانی یعنی چی؟ مثل رنگ لامپ یا مهتابی که سفیده. پشت اون خود لامپ رو نگاه کنی به قدری نورش سفیده، پشتش سفیدی. اگه شیئی رو قرار بدی نمیتونی ببینی، به خاطر اینکه نورش زیاد سفیده. مثل اون رنگ لامپ یا مهتابی. بعد اکلیل هم مثلا روی این رنگ سفید بریزی برق بزنه، اینطوری یه رنگ سفید نورانی جلوی چشمم به اندازه کف یه بشقاب ظاهر شد جلوی چشمم. همین که این ظاهر شد جلوی چشمم، اون موجودی که پشت سرم از رو بدنم رد شد رفت پشت سرم، دستشو تو موهام میکشید. قشنگ دستشو توی موهام حس کردم. قشنگ بیدار بودم، ولی از ترس هم چشمم هم دهنم قفل شده بود. نتونستم نه چشم باز کنم نه دهن باز کنم، چون زیاد ترسیده بودم. چشمم و دهنم قفل شده بود، نمیتونستم باز کنم. بعد
روح خودم تو قفسه سینم صداشو شنیدم با گوش جسمم، گفت تو کی هستی؟ جواب نداد. بازم هی موهامو میکشید. یک لحظه خودم فکر کردم، گفتم این 100% به خاطر اینه داره منو اذیت میکنه که من بیدار نشم نمازمو بخونم، نباید بترسم. اینو به خودم تو ذهنم گفتم. فورا چشممو باز کردم، بلند شدم، پشت سر نگاه کردم، هیچ کس نبود. بعد شوهرم پایین خوابیده بود، بچه‌م نیم متر با من فاصله داشت خوابیده بود. من تو حالت بیداریم بودم، من ترسیده بودم. قشنگ دستشو حس کردم، صدای قفسه سینه خودم رو شنیدم با گوش جسمم. نور روبروی صورتم رو که ظاهر شده بود، اون نور سفید، اونو با چشم بسته دیدم. بعد دیگه به لطف خدا این موجود، من خودم حس کردم شیطانه، نتونست بر من غلبه کنه که من نماز نخونم، ولی من بیدار شدم و نمازم خوندم. این یکی که 2-3 روز گذشته برام اتفاق افتاد. بعد یکی دیگه از تجربه هامم یه شب بود، حدود این تجربه مال 5-6 ماه گذشته است. شوهرم رفته بود بیرون، حدود ساعتهای 12 شب برگشت. بعد در خونه ما از بیرون، خونه ما در بیرون یکم خرابه، باید از داخل وقتی بخوابیم یه قفل بهش بزنیم. شوهرم اومد تو خونه، درو باز کرد، فهمیدم اومد خونه. منتظر بودم بیاد بالا ازش بپرسم میرم به در خونه قفل زده یا نه. آب باز کرده بود، دستاشو میشست. من هی منتظر بودم بیاد بالا. بعد یه دونه از لامپای راه رو خاموش نکرده بودم، روشنایی این لامپ تو اتاق میزد. دیگه ما خوابیده بودیم، من و پسرم. روشنایی لامپ توی اتاق میزد. من به طور ناخودآگاه چشمم به طرف سقف اتاق رفت. یه لحظه رو سقف اتاق یه تنابهای ضخیم پنبه‌ای، 2 تا تناب دیدم، 2 تا تناب ضخیم پنبه‌ای به شکل دایره‌وار، یکی بزرگتر یکی کوچکتر. بزرگ اول، کوچکم روش بود مثل دایره. به سرعت تندباد خیلی شدید میچرخیدن، ولی خیلی آروم به من نزدیک میشدن. خیلی این 2 تا تناب پنبه‌ای تو سقف اتاقمون خیلی شدید به سرعت گردباد میچرخیدن و به من نزدیک میشدن، ولی سرعت نزدیک شدنشون به من خیلی کم بود. بعد من یه لحظه ترسیدم، چشمم ناخودآگاه بازم بستم. این کلمات بدون اینکه بخوام این کلمات رو زبانم، نمیدونم از ترس بود از هر چه بود، این کلمات سبحان الله و تبارک الله رو زبانم جاری شد. این کلمات رو گفتم، ترسم نموند. یه لحظه گفتم بذار چشمم باز کنم ببینم مونده این تناب یا نه. چشمم باز کردم، دیگه نمونده بود. دیگه نمیدونم این چی بود من دیدم. اینم کاملا بیدار بودم، خواب نبودم دیدمش. بعدشم یه تجربه دیگرم دارم. ما توی یه خونه مستاجر بودیم، حالمون به شکل مستطیل دراز بود. بعد منم پایین حال تو آشپزخانه داشتم چای میریختم برای شوهرم اون بالا با بچم داشت بازی میکرد. من ناگهانی چشم، همین که سرم برگردوندم، سر شوهرم، یعنی ناخودآگاه آدم نمیدونم چه دلیلی داره، روح آدم خبردار میشه، نمیدونم چی، آدم فوراً اون لحظه میدونه این چیزایی که میبینه غیر طبیعیه، موجودات دیگرن که میبینه. بعد سر شوهرم رو دیدم از گوشه اوپن مثل باد آرام از گوشه اوپن بالا آمد، به شکل خیلی مکارانه، عین شیطان، به شکل خیلی مکارانه از گوشه چشم سرشو مثل باد بالا آورد، از گوشه چشمش به من نگاه کرد، بازم مثل باد سرشو برد پایین. من همینو دیدم، فوراً فهمیدم یا شیطان یا جن. دیگه اکثرا بیشتر به شیطان فکرم نزدیکتر بود، مثلا میگفتم شاید شیطان باشه. فوراً چای رو گذاشتم زمین، رفتم گوشه اوپن نگاه کردم، دیدم نیست. شوهرم اون آخر حال نشسته بود با بچم بازی میکرد. بهشم گفت اصلا من نیومدم پایین حال، من اینم با چشم خودم دیدم. بعد یه تجربه دیگم دارم. اون تجربه مربوط میشه به دوران مجردیم، تجربه مرگ بود. بله. من شب خوابیده بودم. بعد این چیز در آمدن روحم از بدنمو من اونو ندیدم، فقط ناخودآگاه خودمو دیدم. تو تجربم، یعنی من شب خوابیده بودیم ولی تو تجربم روز بود.
ناخودآگاه خودم رو پارک نزدیک خونمون دیدم، نزدیک خونه پدریم. خودم رو پارک نزدیک خونه پدریم دیدم. بعد یه خیابانم پایین اون پارک هست، اصلا چون خونه ها و مغازه های زیادی جلوشو گرفته، اصلا از رو پارک مثلا رو پارک وایستی نمیتونی اون خیابونو ببینی. ولی من تو تجربم اصلا هیچ خونه‌ای یا مغازه‌ای هیچی نبود. یعنی اون مسیری که من به خیابان نگاه میکردم نبود، وگرنه خانه ها و مغازه های اون طرف دیگه خیابون همشون بودن. فقط این طرف که من رو پارک وایساده بودم، طرف من خونه ها و مغازه ها هیچ کدومشون نبودن، همشون حذف شده بودن. بعد من جنازه خودم رو دیدم، رو دوش مردم بود، داشتن می بردن، فاصلش هم با من زیاد بود. از دور نگاه می کردم، با دیدم، یعنی با نگاه هم برای جنازه خودم غصه می خوردم. آی باقرزاده، ما تو این دنیا وقتی ناراحتی داریم، وقتی مشکل داریم، غصه می خوریم، بغض تو گلمون جمع میشه یا از دل ناراحت میشیم. من خودم 1000 بار برام پیش آمده تو گلوم مثلا خیلی بغض جمع میشه، خیلی از دل ناراحت میشم، ولی اصلا تو تجربه مرگ اصلا این چیزا نیست. فقط نگاه آدم غصه میخوره. من اینو فهمیدم که فقط غصه خوردن تو اون تجربه با نگاه بود. بعد یه چیز دیگه هم برام خیلی جالب بود. تو این دور زمونه این همه ماشین و اینا هست، یه لحظه فکر کردم چرا مردم منو از رو دوششون میبرن. مثلا هیچ ماشینی تو خیابون نیست، اصلا نه ماشین بود نه هیچی. دیگه مردم منو از رو دوششون میبردن دیگه. بعدها فکر کردم، گفتم شاید مثلا، البته این نظر خود منه، من دیگه چیزی نمیدونم، فقط نظر خودمو میگم شاید کمبود بنزین یا مثلا گاز و اینا باشه، چون تو تجربه‌ام اصلا ماشین نمیدیدم. با مردم با دستاشون از رو دوششون منو میبردن به طرف قبرستان شهر. اینو دیدم. اینو دیدم باقرزاده، این تجربه بود. بعد وقتی هم اینو دیدم، یه لحظه روح خودم رو دیدم که مثل دود یا ابر یا مثلا بخار سماور یا کتری میبینی که خیلی میجوشه آبش، بخارش سفیده مثلا میا بالا. به این شکل ها مثلا روح آدم به این شکل ها، یا مثل ابر یا اینا، ولی سفید بود، سفید، حدود 20 سانت میشد. لای درمون باز بود. از لای در آی باقرزاده من و خودم خوابیده بودم، از طرف چپ خودم بازم به جسد خودم نگاه میکردم، از طرف چپم به جسدم نگاه میکردم، هم چشمم باز بود هم دهنم باز بود. از طرف جسمم هم لای در رو نگاه میکردم، از لای در روح خودم رو دیدم که حدود 20 سانت میشد، دود سفیدی بود، آمد رفت تو بینیم. همین که رفت تو بینیم کل بدنمو لرزاند، کل بدنمو تکان داد، فورا نشستم. درست. اینو دیدم. بعد یه چیز دیگه هم آی باقرزاده، وقتی انسان کسی که میمیره اگه نگاه روحش کنی چشمش بازه، اون جسدی که چشمش بازه به هر طرفی نگاه کنه، من از این تجربه خودم میگم، چون چشم من به طرف در دوخته بود، روح هم از طریق در آمد و رفت تو بینیم. هر کسی که بمیره چشمش به هر طرفی نگاه کنه، روحش به اون طرف پرواز کرده. اینو فهمیدم این از این توی تجربه. تجربه خودتون این اتفاق افتاد، درسته؟ به همون سمتی بله که بله نگاه میکردید. درست. بله بله آقای قزاده، من اون وقت مال دوران 12 سال ازدواج کردم، این مال حدود 5 6 سال شاید قبل ازدواجم باشه. این اصلا، یا اون وقت من اصلا نمیدونستم این تجربه مثلا زندگی پس از زندگی اینا، من نگاه نکرده بودم، نمیدونستم. ولی بیدار شدم از خواب، فورا فهمیدم این اصلا خواب نبوده، این چند ساله اصلا از یادم نمیره اصلا. چیزی که فراموش نمیکنم، فهمیدم که خواب نبوده، واقعی بوده، چون قشنگ با چشم جسمم روحمو دیدم که از لای در آمد رفت تو بینیم. درست. خانم رحمتی عزیز، حالا من چند تا سوال دارم، از همون ابتدا شروع میکنم. چرا احساس میکردید، یا اینجوری بهتر بپرسم، چه حسی بهتون دست میداد وقتی که اون موجودات رو حس میکردید؟ حس بد بود یا حس بی تفاوتی بود؟ و یه خوردم اصلا بخوایم برگردیم عقبتر، فکر میکنید چرا اینها مزاحم شما میشدن، اگر مزاحمت بود البته؟
اون موجودی که برای نماز صبح منو بیدار کرد، از منو اذیت میکرد که نمیخواست بیدار شم، فقط ازم بدش میآمد نماز میخونم. فوراً فهمیدم خیلی از نماز خواندنم بدش میآمد. آی باقرزاده، یه چیز دیگه هم براتون نگفتم. من قبلا 2 بار یا 3 بار برام اتفاق افتاده، ساعتمو به فرض اون روزی که مثلا 4:30 اذان گفتن، من 4:30 گوشیمو تنظیم کرده بودم، 1 ساعت یا 1 ساعت و نیم جلوتر از اون من بیدار شدم. گوشیم دقیق نگاه کردم رو سر اون ساعت بوده، بلند شدم نمازم خوندم خوابیدم. بعد حدود 1 ساعتی صدای اذان رو شنیدم، صدای اذان مسجد نزدیکه شنیدم، نگاه کردم گوشیم بازم رو اون ساعته. عمدن مثلا ساعت من تغییر نکرده بود، مثلا زمان نگذشته بود، من بیدار شده بودم نماز بخونم برای اینکه برای نماز صبح بیدار نشم. خب خودم حالا یه میدونستم. سوال دارم. شما نماز رو از کی شروع کردید؟ آیا به تازگی این علاقه به نماز ایجاد شده یا اصلا نه به تازگی شروع کردید نماز خوندن؟ خب یا من اینکه نه از قدیم میخوندید و به تازگی این اتفاقاتی که داره بر شما میفته؟ من تو دوره مجردیم هی نماز میخوندم، نماز جمعه میرفتم، البته میخوندم، ولی بعضی وقتا ترکش میکردم، ولی بازم هی میخوندم. ولی عقیدم خیلی زیاد بود، بیش از حدم عقیدم بر دین و ایمان زیاده. وقتی هم ازدواج کردم، البته یه مدت نمازمو ترک کردم، ازدواج کردم. بعد 1 سال نمازمو یعنی دیگه خیلی محکم گرفتم، دینمو خیلی محکم گرفتم. بعد از 1 سال بعد از ازدواجم دیگه از اون وقت تا حالا اصلا نماز خواندن و اینم اصلا حتی 1 ساعت نمیذارم، نیم ساعت 10 دقیقه هم بگذره استراب و استرس میگیرم، باید حتما سر وقت نمازمو بخونم. خب اوکی، بگذاریم از این، بریم سراغ تجربه نزدیک به مرگتون. توی چند سالگی بود این اتفاق؟ والا تجربه مرگم دقیق سالشو من یادم نیست، ولی حدود شاید 5-6 سال قبل از اینکه ازدواج کنم. من 12 سال ازدواج کردم. 5-6 سال قبل از ازدواجم شاید این اتفاق برام افتاده. مثلا 16 سال پیش تقریبا میشه، بله، سال بله، 88 82 مثلا، بله، اون وقت. 5 6 این اون حدود. خب سال اون اتفاقی که داخل تجربه نزدیک به مرگتون افتاد، خیابونا خلوت بودش، روز بودش، یه روز عده بود. داشتن البته تشییع جنازه میکردن؟ میخوام ببینم که آیا اون اتفاقی که دیدین هم در دهه 80 داشت میافتاد یا نه مربوط به جلوتر بود، دهه 90، یا نه جلوتر از اون مربوط به ببخشید دهه صداتون 1400 بود؟ خراب بود. ببخشید آی باقرزاده، سوالتون رو متوجه نشدم، صداتون خوب نیومد. پرسیدم که آیا این اتفاق مربوط به همون سالها بود؟ یعنی اون چیزی که بله. دیدی اون ور دیدید احساس میکنید مربوط به همون سالها بود یا نه آینده رو دیدید؟ نه آی باقرزاده، من فکر کنم آینده باشه. ام، برای چی این صحبت رو میکنید که میگید احساس میکنم آینده باشه؟ آیا دلیلی دارید براش یا نه صرفا اون جهت این که ماشین ها نبودن احساس میکنید که آینده بودش؟ نه، چون اون وقت هم ماشین زیاد بود، اصلا کم بوده بنزین و اینا نبود، همه جا ماشین بود. کسی هم میمرد اصلا از رو دوششون مردم نمی بردنشون به طرف قبرستان شهر. من تو تجربه وقتی این اتفاق افتاد، بعد اون تجربه هم دیگه مثلا فکر میکردم، گفتم محال تو این 2 روزمونه مثلا کسی بمیره با مردم از رو دوششون ببرن، چون مردم همیشه ماشین زیاد بود، با ماشین جنازه ها رو میبردن. بعد خودم فکر کردم، گفتم شاید مربوط به آینده باشه، کمبود بنزین یا گاز باشه، ماشین و اینا دیگه نتونن حرکت کنن، به خاطر اون بوده مردم دیگه کسی بمیره از رو دوششون برن. من البته این نظر شخصی خودمه دیگه، نمیدونم. خب حالا یه سوال دیگه، این شاید خیلی کمک کننده باشه. سوالیه که اکثرا پرسیده میشه از تجربه گرها. من سعی میکنم زیاد نپرسم ولی خب فکر کنم اینجا خیلی واجبه. اون اتفاقی که داخل تجربتون افتاد آیا واقعی تر از حالتی بود که ما داریم زندگی میکنیم یا نه
یه حالت رویایی داشت؟ نه آقای باقرزاده، خیلی واقعی تره. من خودم رو پارک وایساده بودم، این یه قسمتش هم یادم رفت بگم، رو پارک وایساده بودم، جنازم اصلا برام مهم نبود. نمیدونم چرا براش قصه میخورم، ولی اصلا برام مهم نبود. عین لباسی بود، هست آدم میره خیابونو برمیگرده لباسشو میندازه در میاره میذاره یه گوشه ای، دقیق عین لباسی بود که در آورده باشمش. خودم اصلی رو پارک وایساده بودم. خب چه خودم حسی بودم. باعث شد برگردید برید به سمت جسمتون؟ کسی بهتون گفت این اتفاق باید بیفته و برید به سمت جسمتون، یا نه. خودتون خواستید حرکت کنید به سمت جسم، یا اینکه نه چیزی فراتر از اینها بودش؟ نه آی باقرزاده، من در آمدن روح از بدنم اصلا ندیدم. یک بار رو خودم رو پارک دیدم. ورود به جسمم اصلا کسی بهم نگفت. یعنی اون مسیری که از اون رو پارک تا خونه خودمون باید می آمدم، اصلا اون مسیر رو ندیدم. فقط یک بار از رو پارک این حالت ها رو دیدم، مردم منو می بردن دیگه. بعد از اون تمام شد، از رو پارک یک بار خود تو خونه خودمون بودم، یک بار خودم رو نگاه کردم، از طرف چپم به جسدم نگاه کردم، دیدم جسدم دهنم بازه، چشمم بازه، ولی نمیدونستم مرده. فقط میدونستم دیدم داره به طرف در نگاه میکنه. دیدم به طرف در بود. یک دفعه روح خودم دود سفید کوچکی بود از لای در، عین این بخار سماور یا ابر، یا مثلا دود سفید، ولی تکان میخوره. بیشتر به بخار سماور و اینا هست، تکان میخوره، حرکت میکنه. اینطوری بله. حرکت کرد، آمد با سرعت، آمد رفت تو بینی من. رفت تو بینیم، کل بدنم با شدت لرزان. فورا بیدار شدم. حتی درست. دستم به خواهرام، دو تا خواهرم که این طرف و اون طرفم خوابیده بودن، دستم به طرف اونا پرت شد. اونا فورا از خواب بیدار شدن. درست. فهمیدم کسی هم که میمیره نگاهش به هر طرفی باشه، روحش به اون طرف رفته. اونم فهمیدم بازم. خب زندگیتون قبل از این اتفاق چجوری بود؟ بعد از این اتفاق چجوری شد؟ آیا اصلا تأثیری گذاشت توی روند زندگی خودتون، یا نه فقط چند روز بهش فکر میکردید و بعد فراموشش کردید؟ نه، اون زمان اصلا تاثیر نداشت. میدونستم واقعیه، قشنگ میدونم، چون به خاطر اینکه میدونستم واقعیه چند سال فراموشش نکردم. اصلا تأثیری نداشت. فقط بعدن که ازدواج کردم و بیشتر تو دین رفتم و شبکه‌های دینی رو نگاه میکردم، بازم اون تجربه به یادم اومد. بعدن فهمیدم که این دنیای دیگه هست که چشم ما نمیتونه اون رو ببینه دیگه. به خاطر اون تجربه هم یادم اومد دیگه، دقیق کامل یقین پیدا کردم. فهمیدم من قشنگ خودم بودم، آمدم رو پارک. بدن من، جنازه من اصلا اهمیتی نداشت. جنازه درست. جسم این دنیا اصلا اهمیت نداره. درست، اونم متوجه بیشتر شدم. بهم کمک کرد. بله. حالا فکر میکنید که دلیل این که شما تشییع جنازه خودتون رو دیدید چی بوده؟ والا نمیدونم، فقط اینو دیدم که منو میبردن و بعد غصه خوردم برای جنازه خودم، غصه خوردم، با نگاه غصه میخوردم. بعد اونم بگم که ماشینا رو اصلا تو خیابونا نمیدیدم. اینا رو فقط یادمه، دیگه نمیدونم دلیل اینکه مردم به خاطر چی بوده، بهم نشون اوکی. دادن به خاطر چی بوده. متوجه. خیلی ممنونم، مرسی که تو این برنامه حضور پیدا کردید و هر آن چیزی که اتفاق افتاده بود رو بیان کردید. تا انتشار یک ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.